حالا احساس کردی گیر افتادی در شلوغی، در به هم ریختگی، در ذهنی پر سر و صدا که هیچ وقت واقعاً آروم نمیشه؟ حقیقت اینه که زندگی مدرن برای خیلی از ماها به کلافی سردرگم از چیزهایی تبدیل شده که انرژی ما رو میگیرن، ما رو دچار احساس فشار و در نهایت ناراضی میکنن. اینها عادتهای خاموش و اغلب نامرئی هستن که آهسته وارد زندگیمون میشن و مانع زندگی با آرامش و شفافیت بیشتر میشن. ولی راهی برای رهایی وجود داره، مسیری که نیازی به کوهنشینی یا راهب شدن نداره، بلکه در خرد باستانی ژاپنی نهفته است. مینیمالیسم ژاپنی فقط به معنی کمتر داشتن نیست، یه فلسفه است که به ما یاد میده چیزی که به کارمون نمیاد حذف کنیم تا برای چیزهایی که واقعا اهمیت دارن فضا باز بشه. و با این کار به ما کمک میکنه تا برخی از سمی‌ترین عادتهایی رو کنار بذاریم که حتی از وجودشون بیخبر بودیم. در این ویدیو 7 مورد از این عادتهای سمی رو به شما نشون میدم و شرح میدم که چطور خرد ژاپنی میتونه به ما در حذف این عادتها از زندگیمون کمک کنه. 1. عادت سمی انباشت احساسی. به اون کشوی پر از وسایلی فکر کن که برای روز مبادا نگه داشتی. اون لباسایی که دیگه اندازت نیست ولی تو رو به یاد نسخه گذشته خودت میندازه. یا اون هدیه‌ای که هیچ وقت ازش استفاده نکردی ولی از فکر بخشیدنش هم عذاب وجدان میگیری. حقیقت اینه که به هم ریختگی فیزیکی اغلب همون بار عاطفیه که ظاهرش رو عوض کرده. ما وسایل رو نگه می‌داریم چون با خودشون خاطرات، انتظارات یا حتی ترس از فراموشی رو به همراه دارن و هر چیزی که روی هم جمع می‌کنیم، حتی ناخودآگاه، باری است که با خود حمل می‌کنیم. فلسفه ژاپنی به نام دانشاری به ما یاد میده که رها کنیم. دانشاری واژه‌ای است که 3 بخش داره. دان به معنی رد کردن چیزهای غیر ضروری، شا به معنی دور ریختن چیزهایی که دیگه به دردمون نمیخوره و ری به معنی دل کندن از مادیات و رهایی از وابستگی عاطفی به اشیاست. هدف خالی کردن نیست بلکه رهایی است. وقتی از چیزی که برات بار عاطفی داره دل میکنی، خاطره ای رو از دست نمیدی بلکه در حال باز کردن فضا برای تجربه ها و احساسات جدید هستی. این یه جور جراحی عاطفیه که در اون رشته‌های ارتباطی خودتو با گذشته‌ای که تو رو عقب نگه داشته قطع می‌کنی. همین امروز یه وسیله رو انتخاب کن که می‌دونی باید از شرش خلاص بشی ولی نوعی بار احساسی برای تو داره. اونو در دست بگیر و به خاطر چیزی که به شما یاد داد یا به خاطر مدتی که با شما بود ازش تشکر کن و به آرومی رهاش کن. این کار را با اشیای دیگه هم تکرار کن و سبکی حاصل از اونو احساس کن. 2. عادت سمی وقت نداشتن یا داشتن برنامه بیش از حد فشرده. چند بار پیش اومده که برنامه‌ت اونقدر شلوغ باشه که احساس کنی حتی وقت نفس کشیدن نداری. جلسه ها، ایمیل ها، باشگاه، شام با دوستا، رسیدگی به خونه. ما در فرهنگی زندگی می‌کنیم که شلوغ بودن و ستایش می‌کنه. داشتن برنامه‌ای پر از کار نشونه موفقیت و بهره‌وری تلقی میشه. ولی این بهره‌وری عادتی سمی رو در خودش پنهان کرده. ترس از پوچی، ترس از سکوت و ترس از انجام ندادن کاری مفید. این ترس ما رو بدون حاشیه امن و بدون فضایی برای شفافیت ذهن رها می‌کنه. مفهوم ژاپنی ما به ما یاد میده که فضای خالی رو در آغوش بگیریم. ما به فضای میان دو چیز یا فاصله معنادار اشاره میکنه. ما به معنای غیبت نیست بلکه حضور است، همانند سکوت بین نوت‌های موسیقی که آهنگی رو خلق میکنن، یا مثل فضای خالی روی دیوار خونه است که به چشم اجازه استراحت میده. در زندگی روزمره ما همون حاشیه امن در برنامه توست، مجالی برای نفس کشیدن بین کارها. وقتی در زندگی خودت فاصله یا فضای خالی ایجاد می‌کنی، در واقع فضایی برای خلاقیت، تأمل و مهمتر از همه برای آرامش باز می‌کنی. ذهن تو دیگه برای پر کردن هر ثانیه
شتاب نمیکنه و بالاخره به خودت اجازه میدی که فقط باشی. به برنامه امروزت نگاه کن. کجا میتونی کمی فضای خالی ایجاد کنی؟ این کار میتونه رد کردن تعهدی باشه که ارزشی برات نداره، یا خاموش کردن اعلان‌ها یا نوتیفیکیشن‌ها به مدت 15 دقیقه، یا فقط 5 دقیقه در سکوت نشستن بدون انجام هیچ کاری. از این فضاهای خالی مقدس محافظت کن. 3. عادت سمی مقایسه مداوم. آیا تا حالا برات پیش اومده که در شبکه‌های اجتماعی بچرخی، زندگی بی‌نقص دیگران رو ببینی و از خودت بپرسی آیا من عقب موندم؟ چرا زندگی اونا اینقدر از زندگی من بهتره؟ این همون عادت سمی مقایسه است که جامعه‌ای اونو تقویت میکنه که به ما یاد میده به جای مسیر خودمون به اطرافمون نگاه کنیم. این عادت شادی، عزت نفس و توانایی قدردانی از مسیر زندگی خودتو ازت میگیره. مفهوم اوبایتوری یک استعاره زیبای ژاپنی به معنی درختان گیلاس، آلو، هلو و زردآلوست. این 4 درخت نمادی از این مفهوم هستند که هر کسی راه و شکوفایی خاص خودشو داره. این مفهوم توصیه میکنه خودتو با دیگران مقایسه نکنی، چرا که هر درخت گلدهی و زیبایی خودشو داره. همه اونا درخت هستن و همشون شکوفه میدن، ولی هر یک در زمان و به شیوه خاص خودش. درخت آلو خودشو با درخت گیلاس مقایسه نمیکنه و هیچ کدوم خودشونو برای اینکه همزمان یا با یک رنگ شکوفه نمیدن قضاوت نمیکنن. زندگی تو هم همینطوره. تو ریتم خودتو داری، مبارزه های خودتو داری و پیروزی های خودتو داری. هیچ زمانبندی همگانی برای خوشبختی یا موفقیت وجود نداره. مسیر تو منحصر به فرد و ارزشمنده و تلاش برای جا دادن خودت در قالب فردی دیگر فقط باعث رنج تو میشه. به جای پرسیدن این که چرا من هنوز به اونجا نرسیدم، از خودت بپرس چه چیزی مسیر منو منحصر به فرد و ارزشمند میکنه. هر روز یه ویژگی، تجربه یا ارزشی که زندگی تو رو خاص میکنه یادداشت کن. وقتی احساس میکنی میخوای خودتو با دیگران مقایسه کنی، شبکه‌های اجتماعی رو خاموش کن. 4. عادت سمی زندگی کردن به صورت خودکار. آیا تا حالا شده خونه رو ترک کنی و چند دقیقه بعد با خودت فکر کنی آیا در رو قفل کردم؟ آیا اجاق رو خاموش کردم؟ یا کاری رو تموم کنی و بعد متوجه بشی که ذهنت تمام مدت جای دیگری بوده؟ زندگی کردن به صورت خودکار یه عادت سمیه که ما رو از لحظه حال جدا میکنه. ما روزهامون رو طی میکنیم بدون اینکه واقعاً اونا رو تجربه کنیم. لحظه‌های ارزشمند رو از دست میدیم و اشتباهاتی مرتکب میشیم. اونم فقط به خاطر یه بی‌توجهی ساده. مفهوم شیساکانکو تکنیکی است که توسط رانندگان قطار ژاپنی استفاده میشه. اونا به یه شی، علامت یا اهرم اشاره میکنن و نامشو با صدای بلند بیان میکنند. مثلا با صدای بلند میگن چراغ سبز است، مسیر باز است. این باعث میشه مغز به صورت بصری، فیزیکی و کلامی با لحظه درگیر بشه. با بکارگیری تکنیک شیساکانکو چرخه حرکت خودکار رو میشکنی. تو خودتو وادار میکنی که در انجام کارهای کوچیک کاملا حضور داشته باشی. این کار باعث افزایش شفافیت ذهنی، کاهش اشتباهات و به طور شگفت‌انگیزی ایجاد آرامش در طول روز شما میشه. امروز سعی کن 3 بار از تکنیک اشاره کردن و نام بردن با صدای بلند استفاده کنی. این کار میتونه هنگام خروج از خانه با گفتن در قفل شد، یا هنگام خاموش کردن اجاق گاز با گفتن اجاق خاموش شد، یا حتی هنگام شروع یک کار با گفتن تمرکز کن انجام بشه. شاید در ابتدا عجیب به نظر برسه، اما وقتی این کار رو میکنی متوجه تفاوت در حضور ذهن و کنترل خودت خواهی شد. 5. عادت سمی کمالگرایی. چند بار تا حالا شروع کاری رو به تعویق انداختی فقط به این دلیل که حس نمی‌کردی آمادگیشو داری، یا پروژه‌ای رو نیمه کاره رها کردی چون کامل نبوده.
تعقیب بیوقفه کمالگرایی یه عادت مخربه که ما رو فلج میکنه. کمالگرایی باعث تقویت ترس از اشتباه کردن، اهمالکاری و نارضایتی دائمی از چیزهایی میشه که واقعی و انسانی است. انسو دایره است که با یک حرکت قلم نقاشی میشه و در خوشنویسی زن ژاپنی رایجه. این دایره همیشه ناقصه، ولی زیبایی و عمقش در همین نقص نهفته است. هیچ اصلاحی وجود نداره. هیچ فرصتی برای دوباره انجام دادن نیست. این بازتاب لحظه حال است. نفس تو، بودن تو، دقیقاً همون گونه که هست. انسو به ما یاد میده که زندگی درباره کمال نیست، بلکه درباره حضور، جریان داشتن و پذیرش است. یعنی اینکه با چیزی که اکنون در اختیار داریم بهترین تلاش خودمون رو انجام بدیم بدون اینکه خودمون رو قضاوت کنیم. همچنین یعنی فرایند رو بیشتر از نتیجه نهایی ارزشمند بدونیم. فردا صبح یک قلم و کاغذ بردار، نفس عمیق بکش و با یک حرکت پیوسته و روان دایره‌ای رسم کن و نگران کج شدن یا کامل نبودنش نباش. ناقص بودن اونو بپذیر. این کار رو هر روز به مدت 1 هفته انجام بده. این یه مراقبه کوتاهه که تو رو دوباره به احساس کافی بودن و زیبایی لحظه اکنون متصل میکنه. 6. عادت سمی قدرناشناسی پنهان. در هیاهوی زندگی به راحتی میشه روی چیزایی تمرکز کرد که نداریم. خونه بزرگتر، ترفیع شغلی بعدی، شریک زندگی ایدئال. ما دائما در پی به دست آوردن چیزهای بیشتری هستیم که اغلب به عادت عمیق و مسموم ناسپاسی نسبت به داشته‌هامون منجر میشه. هیبی نوکانشا دقیقاً به همین معناست. قدردانی از لحظه‌های کوچیک و روزمره، نه به خاطر اینکه فوق‌العاده‌ان، بلکه صرفاً به این دلیل که وجود دارن. بخار چای صبحگاهیت، شیوه تابش نور بر کف اتاق و اون صدای آرامش بخش پس از یک روز طولانی. این یعنی درک کردن اینکه زندگیت هیچ وقت چیزی کم نداشته، فقط منتظر بوده تا بهش توجه کنی. این عادت به تو کمک میکنه تا مغز تو برای دیدن فراوانی در سادگی بازآفرینی کنی و این کار تمرکز تو رو از چیزهایی که نیست به چیزهایی که هست معطوف میکنه. تو رو در لحظه حال نگه میداره و آرامش رو جایگزین اضطراب میکنه. صبحها قبل از اینکه به سراغ گوشی خودت بری لحظه‌ای وقت بذار و 3 چیز ساده رو که براشون شکرگزار هستی یادداشت کن. نه اهداف و دستاوردها، بلکه جزئیات کوچیک و واقعی. گرمای جورابات، عطر قهوه‌ات و این واقعیت که از خواب بیدار شدی. این آیین کوچیک و روزمره تمام روز تو رو لطیف میکنه و به تو کمک میکنه تا قلبی سرشار از شادی رو در خودت پرورش بدی. 7. عادت سمی پنهان کردن شکستگی ها. آیا تا حالا سعی کردی نقص‌ها، اشتباهات یا لحظه‌های دردناک گذشته‌ت رو پنهان کنی؟ به ما یاد دادن که به دنبال کمال باشیم، آشفتگی‌هامون رو از بین ببریم و تظاهر کنیم که همه چیز همیشه خوبه. این عادت سمی پنهان کردن شکستگی‌ها مانع بهبودی حقیقی میشه و باعث میشه احساس کنیم دائما در حال نقش بازی کردن هستیم. کینتسوگی هنر ژاپنی ترمیم سفالهای شکسته با لاکی است که با غبار طلا، نقره یا پلاتین ترکیب شده. فلسفه پشت کینتسوگی اینه که شکستگی و ترمیم بخشی از تاریخچه اون شیء هستن و به زیبایی و منحصر به فرد بودنش اضافه میکنن. ترک‌ها پنهان نمیشه، بلکه مورد توجه قرار میگیره و زیباتر میشه. کینتسوگی به ما یاد میده که زخم‌های ما نشونه شکست نیستن، بلکه اثباتی بر تاب‌آوری و رشد ما هستن. وقتی شکستگی‌های خودمون رو میپذیریم و بهشون احترام میذاریم، قوی‌تر، اصیل‌تر و زیباتر میشیم. دیگه خودمون رو پنهان نمی‌کنیم و شروع به زندگی واقعی می‌کنیم. هر شب 5 دقیقه در سکوت بشین و درباره یکی از ترک‌های روزت فکر کن. لحظه‌ای از ناامیدی، شکست کوچکی یا یه جور حس ناامنی. اونو نادیده نگیر یا بابت اون خودتو سرزنش نکن.
به جای این کار از خودت بپرس این اتفاق چه چیزی به من یاد داد؟ نکته ارزشمند این لحظه کجاست؟ شاید به تو صبر و شکیبایی یاد داده. به یادت آورده که سرعت تو کم کنی یا تو رو دلسوزتر و مهربونتر کرده. با این کار تو در هم نمیشکنی، بلکه در حال تبدیل شدن به یه شاهکار هستی. این 7 عادت فقط سنت‌های ژاپنی نیستن، بلکه یه جور فراخوان هستند. فراخوان یا دعوت برای آهسته کردن سرعت زندگی، ساده تر کردن اون و برقراری ارتباط دوباره با چیزهایی که واقعاً اهمیت دارن. سعی کن فقط یکی از این عادت‌ها رو به مدت 1 هفته وارد زندگی خودت کنی. نه تنها احساس آرامش بیشتری خواهی کرد، بلکه احساس می‌کنی به خود واقعیت نزدیکتر و در لحظه حاضر آسوده‌تر و به شیوه آروم خودت قدرتمندتر شدی. در بخش نظرات به من بگو کدوم یک از این عادتهای سمی بیشتر برات آشنا بود و آماده کدومش رو اول از همه حذف کنی. اگه این ویدیو لحظه آرامش برات برمغان آورد یا باعث شد به زندگیت متفاوت نگاه کنی، اونو با کسی به اشتراک بذار که شاید به همین تلنگر و شفافیت نیاز داشته باشه. کم به معنای هیچ نیست. کم یعنی فضا. کم یعنی شفافیت و یعنی فرصتی برای دوباره نفس کشیدن.